همه ما از خواب بیدار میشیم، سر کار میریم، به وظایفمون عمل میکنیم، حقوق میگیریم، قبضا رو پرداخت میکنیم و این چرخه دوباره و دوباره تکرار میشه. ما خوب میدونیم چه کاری انجام میدیم. شاید حسابدار باشیم، شاید مهندس یا یه فروشنده. حتی میدونیم چطور کارمون رو انجام میدیم، با چه نرم افزاری، با چه تکنیکی. ولی سوال اصلی که مثل خوره به جونمون میفته و ولمون نمیکنه اینه که چرا من هر روز این کارا رو انجام میدم؟ اون هدف بزرگتر پشت تموم این تلاشا چیه؟ سلام، من محسنم، اینجا پادکست تیک تاکه و امروز میخوام بهت بگم که چطور با استفاده از یه دایره طلایی بتونی به موفقیت همیشگی و پایدار برسی. اگه میخوای تو مسیر رشدت یه همراه داشته باشی، کانال منو سابسکرایب کن و آخر این ویدیو برام بنویس که نظرت در مورد این اپیزود چیه. راهنمای ما تو این سفر مردیه که تمام عمرش رو صرف پیدا کردن جواب همون چرا کرده. سایمون سینک، نویسنده و متفکر آمریکایی، کسیه که خودش دچار همین بحران، دچار همین چالش و پرسش شد. اون کسب و کار خیلی موفقی داشت، اما یه روز دید که دیگه هیچ شور و شوقی برای ادامه اون کار نداره. این بود که رفت دنبال جواب سوالش و تو مسیر پیدا کردن جوابش به یه الگوی مخفی و شگفت انگیز رسید. الگویی که انگار همه آدما و سازمان‌های بزرگ، مهم و الهام بخش دنیا انگار داشتن از همون الگو استفاده میکردن به صورت ناخودآگاه. از شرکت اپل و برادران رایت گرفته تا آدم بزرگی مثل مارتین لوتر کینگ. کتاب بی‌نظیر استارت ویت وای یا از چرا شروع کنید امروز منبع حرفای ما با هم دیگه است. وقتی کتاب سایمون رو دنبال میکنی متوجه میشی که اون به این نتیجه رسیده که رو رفتار آدما از دو طریق میشه تأثیر گذاشت. یا باید بری سراغ دستکاری یا مانیپیولیشن، یا باید بری سراغ الهام بخشی یا اینسپیریشن. دستکاری یعنی استفاده از یه سری ابزار بیرونی مثل تخفیف، مثل جایزه یا مثل راه انداختن ترس و فشار اجتماعی. اینا ابزارهایی هستن که نمیتونن برای تو وفاداری بسازن، نمیتونن باعث ایجاد یه رفتار تکرار شونده تو آدمای دیگه بشن. این ابزارا مثبتن، نه اینکه منفی باشن، اما مشکل اینجاست که اینا به درد یه سری کارهای کوتاه مدت میخورن، به درد برنامه‌های بلند مدت تو نمیخورن. ولی الهام بخشیدن یعنی به دست آوردن قلب و اعتماد دیگران، یعنی کاری کنی که اونا خودشون دلشون بخواد که با تو همراه باشن، اینطوری نباشه که طرف مجبور بشه که با تو همراهی کنه. حالا کلید الهام بخشی تو همون فرمول مخفی است که سایمون پیداش کرده، همون جا خوش کرده. امروز قراره بریم سراغ کشف اون. سایمون اسم این فرمول رو گذاشته دایره طلایی، چیزی که تو نگاه اول انگار خیلی ساده است ولی واقعیتش اینه که خیلی خیلی عمیقه. حالا میریم با هم سراغش. روی تصویر داری 3 تا دایره‌ای که توی هم کشیده شدن رو میبینی. دایره بیرونی دایره وات یا چه چیزه. هر آدمی، هر شرکتی میدونه که داره چه کاری انجام میده، میدونه چه محصولی رو داره میفروشه یا قراره بفروشه، میدونه چه خدماتی داره ارائه میده. حالا این ساده ترین بخش ماجراست. دایره وسطی دایره هاو یا چگونه است. بعضیا، دقت کنین، فقط بعضی آدما، بعضی شرکتان که میدونن چطور دارن کارشون رو بهتر از بقیه انجام میدن، چطور منحصر به فردن نسبت به بقیه. این همون فرایندا، تکنیکا و ارزشای پیشنهادی منحصر به فرد این آدم هست. و اما تو قلب ماجرا، تو قلب این دایره ها یه دایره است به اسم دایره وای یا چرا. اینجا سایمون سینک میگه که تعداد خیلی خیلی کمی از آدمان که میدونن چرا دارن یه کاری انجام میدن. چرا یعنی هدف، باور یا اون رسالتی که تو رو مجبور میکنه، ما رو مجبور میکنه به حرکت کردن. چرا هر روز صبح از تخت میای بیرون؟ چرا بقیه باید به کار تو اهمیت بدن؟ حالا نکته انقلابی و نکته جذاب این ماجرا، این دایره، اینه که اکثر ماها از دایره بیرونیه شروع میکنیم میریم جلو. یعنی میایم در مورد مثلا کارمون میگیم، اول میایم میگیم من چه کاری انجام میدم، بعد میایم میگیم چطور انجامش میدم، چگونه انجامش میدم، بعد انتظار داریم که بقیه جذب ما شن، بقیه بیان رفلکسی نسبت به ما نشون بدن. اگه کسب و کاری داریم بیان از ما بخرن، اگه دنبال دوست میگردیم بیان جذب ما بشن. ولی پیشتازها، اون برندایی که همیشه تو ذهنتن، جلو چشمتن، جایی مثل همین شرکت اپل که قراره در موردش بیشتر حرف بزنیم، انگار برعکس عمل میکنن. اونا از درون به بیرون فکر میکنن، عمل میکنن و ارتباط میگیرن. یعنی میرن سراغ اون چرا، همون اول، برای اینکه چرا من اینجام
جوابی دارن. بهترین مثالی که میشه بهش فکر کرد، سایمون هم دقیقاً در مورد همون حرف میزنه، همون شرکت اپل. اگه اپل قرار بود مثل شرکت‌های دیگه از بیرون به درون حرکت کنه توی این دایره طلایی، دیالوگش با مخاطبش، با مشتریش، با مردم چطور میشد؟ احتمالاً اینطوری بود دیالوگی که میومد اپل میگفت ما کامپیوترهای عالی میسازیم. این میشه اون بخش چه چیز یا وات ماجرا. بعدش میومد میگفت محصول من طراحی زیبایی داره، کار کردن باهاشم خیلی ساده است. اینم میشد اون بخش هاو یا چطور، چگونه. آخرش هم میگفت حالا دوست داری یکی بخری؟ جواب تو هم احتمالاً اینجوری بود که مثلا شونتو مینداختی بالا، یه جواب خونسا. چرا؟ چون این حرفه، این پیامی که داره سعی میکنه بهت منتقل کنه، هیچ حسی به تو انتقال نمیده. اگر قرار بود اپل مثل خیلی از سازمانهای نیمه نسبه‌ای که به وجود میان و زودم از بین میرن کار کنه، باید از این مدل استفاده میکرد، از بیرون میومد به داخل دایره ها. اما حالا بیایم ببینیم اپل واقعا چطور رفتار میکنه نسبت به این دایره طلایی. بریم این دیالوگو حالا بر اساس کاری که واقعا اپل میکنه ببینیم چطور انجام میشه. اپل میگه ما تو هر کاری که انجام میدیم باور داریم که وضع موجود رو به چالش میکشیم. ما باور داریم که باید متفاوت فکر کنیم. این میشه اون چراییه، این میشه اون وای دایره وسط. بعد میاد میگه راهی که ما داریم برای به چالش کشیدن این وضع موجود اینه که محصولات زیبایی بسازیم، محصولاتی بسازیم که کاربرپسند باشه، راحت باشه کاربر من باهاش. اینم میشه اون هاو یا چطور بودنش. اینجوریه که ما حالا کامپیوترهای عالی میسازیم، موبایلای عالی تری میسازیم. یعنی میره از اون چراه شروع میکنه، بعد میاد میگه چطور این کارو میکنم، تازه میاد میگه من چی تحویلت میدم. اینجوریه که مشتری اپل در واقع محصول اپل رو نمیخره، باور اپل رو میخره، ایدئولوژی اپل رو داره پول میده و میخره. اینجاست که سایمون میگه مردم کاری که تو داری انجام میدی و نمیخرن، مردم دلیل کاری که تو داری انجام میدی و میخرن. حالا بریم سراغ بخش علمی و شگفت انگیز این ماجرا. این فرموله، این دایره طلایی سایمون سینک انگار دقیقاً با ساختار مغز ما مطابقت داره. اینجوری که بخش چه چیز یا اون بیرونی ترین لایه دایره طلایی در ارتباط با بخش نئوکورتکس مغز ما، با قشر مغز ما. حالا به این نئوکورتکس میگن بخش تحلیلی، بخش منطقی و زبانی. یه جایی که راه حلش برای همه چی با منطق پیش میره، اینجوری ساده تره. اما اون دوتا بخش دیگه، اون بخش چگونه و بخش چرا که لایه های دو یعنی وسطی و مرکزی هن، رابطه دارن، ارتباط مستقیم دارن با سیستم لیمبیک مغزمون. اونجا مرکز تصمیم گیریه و مرکز احساساتمون. حالا اگه دقت کنی میبینی که وقتی تو داری از اون چرا حرف میزنی، مستقیم رفتی سراغ همین سیستم لیمبیک، رفتی سراغ بخش احساسات و تصمیم گیری های طرف مقابلت. اون بخش منطقی مغزت هم بعدن برای اون حسی که مخاطبت پیدا کرده میره یه دلیلی میتراشه و پیدا میکنه. این یعنی چی؟ این یعنی اگه اون باورت، اون حرفت، اون چیزی که داری به آدم روبروت میگی به دل سیستم لیمبیکش بشینه، کار تمومه. حالا که با هم فهمیدیم که این چراه چیز خیلی مهمیه، قدرتش رو درک کردیم، سوالی که پیش میاد اینه من چجوری چرای خودم رو پیدا کنم؟ چجوری بفهمم هدفم، رسالتم، باورم چیه دقیقا؟ اینجا سایمون سینک 3 تا اصل رو به ما معرفی میکنه. اصل اول میگه چرای تو یه کشفه، نه یه اختراع. سایمون میاد میگه که اصلا امکان نداره تو یه روز صبح از خواب بیدار شی، بعد اون چرا رو بری بسازی، اختراعش کنی. چرای تو داستان توه، ریشه داره تو گذشته خودت، تو تجربیات کلیدی خودت از زندگی خودت. میدونی مثل یه فرایند باستانشناسی میمونه. انگار تو میری سراغ گذشته‌ات، یه سری نقاط عطف و کلیدی رو پیدا میکنی، حالا باید بیای این نقاط کلیدی رو به هم وصل کنی. اونجا این نقاط کلیدی که به هم وصل میشن یه تم برات میسازن، یه الگوی تکرار شونده برات میسازن که به اون تم یا الگوی تکرار شونده میتونی بگی چرای من. فکر کن تو الان اومدی تو دهه 4 زندگیت، یه آدم 30 و چند ساله‌ای که یه علاقه عجیبی داره برای اینکه بره یه بازی کامپیوتری بسازه. اگه بخوای دنبال چرا
چرایی این ماجرا بگردی، پیدا کنی که چی شده که تو یه همچین شیفتگی داری و دلت میخواد یه بازی جوندار بسازی، باید بری به گذشتت. کجا؟ میری عقب، میبینی که بابا من از اولین کنسولایی که اومد مشغول بازی بودم، از آتاری شروع کردم، اومدم به میکرو، رفتم نمیدونم به نینتندو، همینطور اینا رو پله پله اومدم جلو. همزمان کامپیوترها بهتر شدن، رفتم سراغ بازی‌های پی سی، پلی استیشن اومد. همین روند و تو گذشته سرنخ‌ها رو که میگیری، ببینی تو با همه این کنسولای بازی طرف بودی، با کامپیوترت، بعدن با بازی تو لپتاپت، تو پلی استیشن، همه جا تو درگیر اینا بودی و ذهن خلاقت مثلا سر بازی‌های استراتژیکی که کردی تو رو کشونده به اینجا که الان تو 30 و چند سالگیت علاقمندی، حالا با خودت هم آوردی این علاقه رو سالها، الان متوجه شدی که علاقمندی، میخوای یه بازی خیلی خوب با یه کیفیت عالی بسازی که اونو بتونی به مشتری ارائه بدی. بخوایم یه خورده بهش جزئیات هم بدیم، مثلا تو به تاریخ ایران، به تاریخ کشورت علاقمندی، میای تو ذهن خودت یه بازی استراتژیک میسازی که داره تو ایران شهر بزرگ میگذره. سایمون اسم اصل دوم میذاره تمرین دوستان. اون میگه برای اینکه دنبال این چرای خودت بری، میتونی یه تمرینی با دوستات انجام بدی. اصرارم داره که با خانوادت نه، چون خانوادت بهت اشتیاق زیادی دارن، احتمالاً جوابای دقیقی بهت نمیدن. میگه برو سراغ یه چند تا از صمیمی‌ترین دوستات، بهشون بگو آقا ما برای چی با هم دوستیم. اولش ممکنه این دوستای صمیمی جا بخورن، ممکنه بگن بابا این چه سوالیه، ولی کم کم که یه خورده که پیش بری باهاشون، میبینی اونا در حد یه جمله باهات حرف نمیزنن. یه جمله‌ای که بخواد تو رو فقط توصیف کنه، یه دو کلمه‌ای که بخواد بگه تو چی، اونا داستان میگن برات. نمیاد بگه چون خوش تیپی، چون باهوشی، من مثلا رفیق چند سالتم، نه، احتمالاً میاد میگه که تو سخت ترین نقطه‌های زندگی من کنارم بودی، یا مثلا وقتی میام باهات حرف بزنم یه طوری بهم گوش میکنی که احساس میکنم من مهمترین آدم دنیام الان. یا بهتر از همه اینا، ممکنه یه همچین جوابی بشنوی، برگرده بهت بگه که دوست صمیمیت بهت بگه که چون تو همیشه منو به چالش میکشی تا بتونم آدم بهتری باشم. حالا بعد اینکه این سوال جوابات تموم شد، برو و اون کلمات کلیدی، اون کلمات احساسی، چیزای نکته‌های مهمی که توی حرفای اینا مشترک بوده رو کاغذ بنویسشون. این کلمات کلیدی مشترک، این احساسات مشترک اونا دقیقاً چرایی توه، اون ارزشیه که تو داری به دنیای اطراف خودت اضافه میکنی. اصل سوم پیدا کردن داستانای مشارکت و تأثیره. حالا این یعنی چی؟ سایمون میگه برو به گذشتت فکر کن، اون لحظات عمیقی که احساس غرور کردی، احساس رضایت خاطر کردی و به یادت بیار. میگه نرو سراغ اون جایی که تشویقت کردن، به جایزه دادن، برو سراغ مثلا اون لحظه‌ای که اینجوری بود که مثلا همکارت یه مشکلی پیدا کرده بود که انگار تو ذهن خودش حل نشدنی بود، تو کمکش کردی که اون مشکل رو حل کنه. اون لبخند شادیش، اون برق چشماش از اینکه تو در کنارشی، اون در کنارت رو به یادت بیار. یا اون لحظه‌ای که یه کار خیلی مثبتی کردی برای خانواده‌ات، لبخندو گذاشتی گوشه لبشون، اون لحظه رو یادت بیار. سایمون میگه چرای تو همین داستانات قایم شدن. بعد اینکه تو این داستانا گشتی و پیداشون کردی، حالا بیا اون چرا رو بذار توی فرمول. میگه اول بیا بنویس برای اینکه، بعد بیا مشارکت و سهم خودتو بهش اضافه کن. حالا بنویس تا اینکه، در ادامه اون جمله بنویس تا اینکه، بعد تأثیری که داری خودت رو دیگران میذاری و بهش اضافه کن. مثال میزنم، با یه مثال کاملا روشن میشه که سایمون چی داره بهمون تحویل میده. مثالمون اینه: برای اینکه همسرم خوشحال باشه، برای اینکه چیزی کم نداشته باشه، 2 سال اول زندگیمون رو 2 شیفت کار کردم. این از برای اینکه. حالا قسمت بعدیش میشه تا اینکه خانواده‌ام روی آرامش رو ببینه، تا اینکه جو خانواده‌ام آروم باشه. اینو تو هم بدونی بد نیست. مثل من که رفتم خوندم و یه نکته خیلی ظریفی تو این ماجرا پیدا کردم. ببین، چرای تو لازم نیست که دنیا رو عوض کنه، لازم نیست جهان رو تغییر بده، فقط باید برای خودت واقعی و الهام بخش باشه. خب حالا بهم بگو، برای رسیدن به یه ارتباط پایدار، یه موفقیت پایدار، دلت میخواد بری همه چی رو دستکاری کنی یا اینکه الهام بخش باشی؟ تیک تاک یه تیکه سبز کنار هدفات، دنبالش کن.